इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. در هر صورت ببخشید که این سوال جلوی نامزدتون میپرسم. راستش شما تا حالا عاشق شدین داداش از این؟ آره بعد عقد و تو قلبم شکست. بهم خیانت کرد. در نهایت عشقم نیمه تموم بود. خوبه، خیلی صادقی. صادق بودن چه ایرادی داره؟ راستش فکر میکنم توی پاکستان 90% عشق ناتموم میمونن. فقط توی این عشق نیمه تمومم پایانش یه خورده متفاوت بود. چطور؟ خب توی این عشق ناتموم من مجنون نشدم. تصمیم گرفتم که سنگ به سمت لیلا پرتاب کنم. اینجوریه دیگه. ببخشید. جالبه. خب راستش داشتم فکر میکردم که در هر صورت عروسیمون توی یه روزه. پس چرا لباس دومادیمون مثل هم نباشه؟ قشنگ میشه. و رومی و هنو هم مثل هم لباس میپوشن. نظرت چیه لباس دومادی مشکی؟ اینجوری خیلی مثلا به نظر میرسیم. باشه درسته، لباس دومادی مشکی. اما یه خواهشی دارم. بگو. من میخوام لباس رومیسا و ایشون یکم متفاوت باشه. امیدوارم بهتون بر نخوره، اما من میخوام که عروسم زیباترین و متفاوتترین عروس اون روز به نظر برسه. چطوره؟ نظر شما چیه؟ هر جور خودتون دوست داری. عالی. راستش از لحاظ سنی 1-2 سال از شما بزرگترم، اما بر اساس مقام و نسبت شما بزرگید. چطور از این به بعد شما نه بلکه تو بگیم؟
این چطوره؟ قشنگه. راستش این خیلی بی‌انصافیه داداش از این. چرا پسر چی شده؟ این که نامزدتون کنار شماست. شما ازش نظر میخواید اما نامزد من نیست. من از کی بپرسم؟ آره اینو درست میگی و من باهات موافقم اما کاری نمیشه کرد. آره اینجوری شده. خب چطوره؟ نمیدونم. در واقع هرچی حنا انتخاب کنه منم قبول دارم. خواهر رومیساست دیگه. بیشتر از این کی میتونه سلیقه اونو بدونه؟ دقیقا. پس این درسته ها؟ درسته. حالا شما به من کمک میکنید لطفا. چرا که نه؟ بهش کمک کن. من نمیتونم انتخاب کنم. خوشت نیامد؟ باشه ما چند تا لباس دیگه میبینیم. مونا چند تا لباس دیگه هم بیار. در ضمن آدم یه چایی قهوه چیزی تعارف میزنه. قهوه درست میکنن الان میارن. برو ببین. باشه. ممنون. چی شده؟ اینقدر صمیمی؟ همدیگه رو میشناسید؟ آره بی خیال. اینو ببین. خوبه؟ زویا فکر نمی کنم از لباسای اینجا خوشم بیاد. ایرادی نداره. ما یه مغازه دیگه میریم بریم. نه به صاحب مغازه بر نمیخوره. بی خیال مامان اینجوری نیست. چی؟ مغازه مال خاله است؟ آره. نه خیر لباسش نه خیلی هم قشنگه. بد یه نیست. خورده زشته نه؟ چطور به نظر میرسه؟ خیلی عالیه. واقعا؟ خیلی بهت میاد. به نظرم همینو میگی. باشه. इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा یعنی یه دونه لباسم نخریدی؟ چرا؟ چی شده؟ چه خبره؟ عصبانیم. عصبانی؟ از کی؟ از شما. پس از کی؟ شب حنا و روز عقدم با همه. میخواستم از دوتاشون لذت ببرم. دخترم کی مانع لذت بردنت شده؟ اون زن که توی این خونه زندگی میکنه با خودش رو همسر شما میدونه. اون بازم به هم گیر میده که چه جور عروسی هستی، همش میرقصی، ادب نداری یا از این چیزا. بابا دارم بهتون میگم باهاش حرف بزنید، اونو بفهمونید. من فقط یه بار عروسی میکنم، هر کاری دلم بخواد انجام میدم. باشه من باهاش حرف میزنم. حالا اینو بگو
رفتار خواهر شوهرت باهات چطور بود؟ یه جوری مخشو زدم که صمیمی شدنمون قطعیه. خیلی باحال بود. اون بیچاره از کجا بدونه که از در من چقدر شیطونم. زیاد نخندید، من هنوز عصبانیم. باشه، هر کار دلت میخواد انجام بده. باشه با همسرت حرف میزنی یا؟ باشه، حرف میزنم. تمام شد. مامان روی 15 سال زحمتتون تو 15 ثانیه آب پاکی ریخت. از هیچ لباس خوشش نیامد. از هیچ کدوم. اصلاً هم اینطور نیست. هر مشتری سلیقه خاص خودشو داره. خب شاید لباسای ما به سلیقش نبوده. یه چیزی بگم. خیلی دختر شجاعیه. از روز اول با مادر شوهرش مقابله رو شروع کرده. آره بابا. حتی اون گفت بهتر اینه که من لباس عروسی مامانم اندازه خودم درست کنم و تو عروسیم بپوشم. لباسای قدیمی و به لباسای الان ترجیح داد. اینجوری گفتا، باور کنین. آره. سمن یه چیزی بگو. یعنی اینقدر لباسای افتضاح عرضه میکنی؟ تو چت شده خالد؟ گول حرفای کیو داری میخوری؟ این اگه اون میخواد لباس عروسی مامانشو بپوشه، خب این کجاش اشکال داره؟ اتفاقا خیلی هم خوبه، من خوشم اومد. آره خوشتون بیاد. اما وقتی مثل بم تو این خونه بیاد و منفجر بشه، اون وقت میفهمی. پرده ها قشنگ نیستن، دکور پذیرایی خیلی قدیمیه. اون وقته که بهتون یادآوری میکنه. خوبه که مثل بمب بیاد. هر کار دلش بخواد میتونه بکنه. اینجا خونه خودشه. من هیچ مخالفتی ندارم. مامان چقدر مادر شوهر خسته کننده ای هستین. چجوری بهمون خوش بگذره؟ ساکت شو. نگران نباش. من هستم. یه کاری میکنیم. من و تو دقیقاً شبیه نامادری و خواهر ناتنی سیندرلا میشیم. آره. بابات نامادری و تو هم خواهر ناتنی. قشنگه. عالی میشه. این چه حرفیه که میزنی؟ چرا؟ اما بابا اون خیلی نازه. چجوری بهش ظلم کنیم؟ راست میگی. راست میگم. آره. اوف. یالا یه آهنگ بخون برامون. اوه. تو دیوونه شدی؟ چی شد؟ وقتی سیگار میکشم نمیتونم آواز بخونم. بابا خیلی درویید. وقتی دل خودتون میخواد آهنگ بخونید همه خونه رو سرتون میذارید، اما وقتی من میگم نمیخونید. دختر تو سیب تو بخور. درسته. ای بابا. میگم باهاتون حرف نمیزنم. من رفتم. زویا نمیخوام. آی دختر نمیخوام. چت شده؟ نه قهر نکن. من سیگار رو به دخترم ترجیح میدم. تو که نشنیدی دختر. همچین برنامه‌ای ندارم.
نه فرصت وقت گذروندن رو دارم و نه فرصت شناختنم. واسه همین به امید دروغین مامانم دلخوش نکن. اما همزه بهت گفتم که برام مهم نیست. فکر کردی سمن با اون مخالفت میکنه و اونو وادار به ازدواج با تو میکنه؟ این امکان نداره آریا. منظورم اینه که دختری رو که حمزه دوستش داره امشب خونه بودش میره خونه. الو. الو. خیلی وقت منتظرم که بهم زنگ میزنی و تبریک میگی. اما تو یه بار دیگه بازم منو ناامید کردی. اشکال نداره. اما من بهت تبریک میگم. بالاخره خواهر تو هم نامزد کرده. حمزه داداش عظیم، بعدن با هم حرف بزنید باشه؟ شماره‌شو بده. شماره کی؟ شماره حمزه دیگه. من شماره‌شو ندارم. چی؟ نداری؟ نگرفتی؟ یعنی فقط من دیوونم نه؟ که برای تو شماره داداش عظیمو گیر آوردم ها؟ با دروغ و دغل خونه دعوتش کردم. حتی بابا هم دعوام کرد. گفتم دوره این نامزدیتونه بذار خوش بگذرونن. اما تو مسئولیتت اصلا یادت نیست. به کسی خوبی نیومده. حالا فردا شماره‌شو برام گیر بیار. بیا. چرا بهم زل زدی؟ این مجسمه میمونی. به درد هیچی نمیخوری. حنا با این اتفاقا حتی اگه بخوام بازم نمیتونم باورش کنم. کارم بعد از این هر روزی که میاد همین آشه و همین کاسه. توی این وحشت میگذرونم که حمزه کیه و چه کاری رو انجام میده. چرا میخوای وحشت رو بگذرونی؟ تو میدونی این حسی که تو داری بزرگترین قدرت حمزه است. اون این قدرت رو علیه تو استفاده میکنه. اما به جز اینم چاره دیگه ای ندارم. من اینو نمیفهمم که تو چرا داری این چیزا رو تحمل میکنی؟ چرا قبول میکنی؟ چرا وحشت زده ای؟ حنا میدونی بعضی وقتا طرف مقابلمون واسه این قدرتمند میشه چون ما ترسو میشیم. ضعف ما نقطه قوت اون میشه. تو ضعیف نیستی. نباید این چیزا رو تحمل کنی. این که گاهی به عقب برگردی و حمله کنی این اشتباه نیست. حنا باور کن اشتباه نیست. اونم زمانی که بدونی دشمنت نزدیک برنده شده میشه. کجا داری میری؟ خوشحالی حمزه را از ته دلم قبول کردم. توی عمل نشونش میدم. چرا خودتو اذیت میکنی؟ من حس میکنم یه آدم خوبتر از حمزه برات پیدا میشه.
که برات ارزش قائل باشه و تو رو واقعا دوست داشته باشه آلیا. تازه یه ضربه بهم خورده. شکست نخوردم. خدا نگهدار. امروز میتونست خیلی متفاوت باشه اگه تو منو فریب نمیدادی. نیت من خدایی من میدونه همسه. همش یهویی شد و من نتونستم. برای من مظلوم بازی در نیار. اگه من اینجا به عنوان شوهر خواهرت وایسادم پس به این معناست که مامان بابات با ازدواج من و تو هیچ مشکلی نداشتن. اما افسوس تو آدم فریبکاری بودی. قسمت غمگینش میدونی کجاست؟ قسمت غمگینش اینجاست که اصلا دلم برات نسوخت. واسه همین ازم انتظار خوب بودن نداشته باش.
آدم از عزیزاش انتظار داره همسه. با غریبه ها باید غریبه بود. بابا صدیقی به من گوش کن. این همسرت منو خیلی اذیت میکنه. چی شده؟ اگه من دارم با یکی حرف میزنم داره بهم اشاره میکنه ساکت باشم و هیچی نگم. الانم که داشتم میرقصیدم دم به دقیقه بهم چش قره میرفت. چرا اصلا اونو به این جشن آوردی؟ امروز بابا رو بیخیال. امروز هم میخوای اذیتش کنی. ببین چی میگم. همون مامان برای من بسه. به مامان دوم نیاز ندارم. این بابای خودمه. هرچی بخوام میتونم بگم. مگه نه؟ فقط بابای تو نیست، بابای منم هست. مگه نه؟ آره دخترم، من بابای هر دوتا شما نازنینم. درسته؟ بابا صدیقی، خیلی خسته شدم. دیگه این مهمونا رو بفرستیم که برن. خب بریم خونه دیگه. چقدر میخوان بمونن؟ بریم خونه. دخترم یه عالم مهمون اینجاست. خب خسته شدم دیگه. باشه. برقا رو قطع میکنیم. باشه. آدم از عزیزاش انتظار داره همسه. با غریبه ها باید غریبه بود. آدم از عزیزاش انتظار داره. آدم از عزیزاش انتظار داره. با غریبه ها باید غریبه بود. با غریبه ها باید غریبه بود. آدم از عزیزاش انتظار داره. آدم از عزیزاش انتظار داره. کتابای من کجاست؟ فردا کلاسم خیلی مهمه. اما ساکت شو. نمیخوام اسممو به زبانت بیاری. خیلی ازت عصبانیم. من باز چی کار کردم؟ تو هیچ کاری نمی کنی و مشکل همینه. تو بچگی هیچ وقت مشقمو ننوشتی. برای گردش رفتن من باید از بابا صدیق اجازتو میگرفتم. از بچگی تا الان همه کاراتو انجام دادم فقط به این امید که یه روزی بالاخره بزرگ میشی، یه روزی به درد من میخوری. اما همه امیدمو ناامید کردی. رومی بازی حرف بزن ببینم چی شده. تو احساسات منو کشتی. تو برای من حقیقت نمیتونستی بکنی. دست منو توی دست حمزه میذاشتی و میگفتی یالا با هم برقصید ها. من چه کاری که برای تو داداش عظیم نکردم، اما تو یه شماره تلفنشو برام نتونستی بیاری. باشه قبول دارم که از حمزه خوشت نمیاد، تو اونو درک نمی کنی. اما دختر اون الان شوهر خواهر کوچیکته. آدم یه خورده با مهربانی پیش میره. ها؟ رومی تو میدونی من همچین اخلاقی ندارم. زمان میبره که با آدم اخت بگیرم. واقعا؟ درسته.
کتاباتم زیر میز اتاقمونه. راستش انتخاب خیلی خوبیه. خیلی دختر سرخوشیه و میدونه چجوری از زندگیش لذت ببره. آلیا هم سرخوش بود بابا. مگه نه مامان؟ پرونده اون دیگه بسته شد. لطفاً دیگه در این مورد حرف نزنید. و در ضمن جلوی رومیسا هم هیچ کسی در این مورد حرف نمیزنه. متوجه شدی؟ من نمیخوام اون نیومده دچار سوء تفاهم بشه. پس شما چی فکر میکنید؟ آلیا خانم خودشو معرفی نمیکنه؟ به نظر من نه. اون با همه چی کنار اومده. دیروز وقتی اومده بود خیلی عادی به نظر میرسید. عادی؟ صورتش داشت از عصبانیت میترکید مامان. چشماش کاسه خون شده بود. ولی گریه نکرد چون آرایشش خراب میشد. زویا تو که همیشه سامان جان، به نظر تنها چطور بود؟ وای، کاش 2 پسر می داشتم. اون وقت هر 2 دختر رو عروس خودم می کردم. خیلی دختر عاقل و فهمیده ایه. ازش خیلی خوشم اومد. عجبا، شما 2 هیچ وقت اینطوری از من تعریف نکردید. منم که واقعا دختر عاقل و فهمیده ایم، مگه نه؟ چقدرم کم حرفم بابا. خیلی زیاد. انقدر کم حرفی که من در حسرت شنیدن صدا خیلی خوب، کافیه. برو ببین حمزه بیدار شده یا نه. من امروز برای رامیسا کیک درست کردم. میخوام حمزه براش ببره. کیک درست کرده؟ چه اینطور؟ برای عروسش. خدا به خیر کنه. برای ما کیک درست کرده. چی میگی؟ نه خیر، چیزی نه نیست. خیر، من دارم میرم. سریع برو کیک رو بسته بندی کن. واقعا عروسی میکنید؟ چرا مگه شما خوشحال نشدید؟ نه خیر، منظورم این نبوده. جای خوشحالیه، ولی در واقع شما هیچ وقت در مورد عروسیتون حرفی نزدید. خب الان دارم حرف میزنم. من همه رو دعوت کردم و شما هم حتما بیایید. چشم حتما. شما به هم تبریک نمیگید؟ تبریک میگم. ممنونم. پس بعد عروسیتون به کار ادامه میدید یا؟ هنوز بهش فکر نکردم. فعلا فقط دارم به عروسیم فکر میکنم. همه تمرکزم به جشن عروسیمه. خیلی عالیه. خب پس توی عروسی میبینمتون. خدا نگهدار. منتظرم حتما بیاین. خدا نگهدار. همه رو دعوت کردی؟ آره، درسته. فقط مهمونای مهم رو برای عروسی دعوت کن پسرم. راستش من نمیخوام که صدیقی خیلی تحت فشار قرار بگیره. منم همین نظر رو دارم. فقط فامیل نزدیک و جشن عروسی دعوت کنیم. بقیه رو میتونیم توی ولیمه دعوت کنیم. آره، برای جشن ولیمه مهم نیست. خب بفرمایید، آخرین چایی دستساز من. از این به بعد حنا میاد و به کارای خونه میرسه. از دست تو خانم جان. عروسمون تازه به خونه میاد. برای عادت کردن به کارای خونه به زمان نیاز داره. جوری که اون عاقل و مسئولیت پذیره، من فکر میکنم همین که بیاد به همه کارا میتونه برسه. این رو قبول دارم. و در ضمن از این، من اصلا نمیدونستم تو اینقدر خوب میرقصی. نه خیر مامان، از دست شیطنت رومیسا بود. خب اینجور مواقع این شیطنت لازمه. در ضمن تو دیدی حنا چقدر خوشحال به نظر میرسه؟ تو الکی نگران شده بودی. گفته بودم به مرور زمان همه چی درست میشه. خب این لیست مهمون است. شما یه نگاهی بهش بندازید. باشه بدش من. من داخل اتاق بودم. تا بیام در باز کنم خیلی منتظر موندی پسرم، درسته؟ نه امو اشکال نداره، پیش میاد. بفرما. بیا. این خانما رفتن مولودی. تو بشین.
نه امو اشکالی نداره. فقط اومده بودم این کیک رو بیارم. مامانم برای رومیسا کیک پخته. کنت ممنون. من دیگه باید برم. نه خیر، چه عجله‌ایه. خوب شد که اومدی پسرم. من تنهایی حوصله‌ام سر رفته بود. بشین برات چای بیارم. نه خیر امو، نیاز نیست زحمت بکشید. من چای نمیخورم. ببین چای خیلی خوب درست میکنم و در ضمن تو دوماد این خونه اینجوری که نمیشه. امو خودتون میدونید از کلمه دوماد خوشم نمیاد. حالا که اینطور شد پس پسرتون براتون چای درست میکنه. باشه برو. آشپزونه؟ از این بره. ممنون. من فورا میام. چای چجوری درست میشه؟ وایسا از زویا میپرسم. یالا دختر یه بار گوشیتو بردار دیگه. به کی زنگ بزنم؟ شارق حتما میدونه. الو پسر، این چای چجوری درست میشه؟ تو خوبی داداش؟ ببینم برای کی چای درست میکنی؟ پسر باشه، بعدن سینجیمم نکن دیگه. سریع بگو چای چجوری درست میشه. زود باش. اطرافتو نگاه کن ببین قابلمه میبینی؟ قابلمه؟ قابلمه پیداش کردم. بعدش چی کار کنم؟ الان آب بریز توش. آب؟ بعدش چی کار کنم؟ چی؟ پسرم فقط من و شما قراره چای بخوریم. آره منم حس کردم آبی خورده زیاد شد. زیاد؟ خیلی زیاده. این درسته. منم دنبال همین بودم. درسته. برای چای درست کردن این دوتا چیزم مهمه. شیر توی یخچاله. درسته. خب تو بیشور نمیتونستی بگی قابلمه نه قوری نیازه؟ بعدش چی کار کنم؟ چای خوب شد. ممنونم. ممنون. توی دانشگاه برای دوستام درست میکردم. هر وقت گروهی درس بخوندیم درست میکردم.
اما چی شد؟ حالتون خوبه؟ حس میکنم فشار خونم بالا رفته. من چک میکنم. دستگاه فشار خون دارید؟ دستگاه فشار خون، فشارتون رو چک کنم. اونجا. اما یه خورده نه، خیلی بالاست. چتون شده؟ شما استرس چیو دارین؟ همه چی خوبه؟